جنگ میتونیم شروع کنیم از قبلش. تو چه گذشت؟ تو خودت، کسب و کارت، اینا هم مرتبط با رویدادها و فروش آنلاین و همه اینا باهاش مرتبطه. بهم بگو اول در وضعیت شخصی چطوری بودی؟ این چند ماه چیکار کردی اصلا؟ ببین، حالا در مورد اینترنت اول بگم، بعد یه ذره غیر اینترنتش هم اد کنم. در مورد اینترنت به نظرم در واقع دو زاویه نگاه مهمه. یکی قطعی اینترنت به معنای عدم دسترسی سراسری به خدمات اینترنتیه و سایت های حالا غیر ایرانی. یکی هم اون فضاییه که لزوما از سمت دولت شکل نمیگیره، به واسطه اصلا مردم، حس و حالشون، حالا گاهی فقط حس و حال، گاهی فشاریه که اصلا امکان فعالیت نیستش. یعنی این دوتا موازی با هم که هر کدوم از اینا تأثیر خاص خودشون میذاره. مثلا در مورد اون قطعی اینترنت، خب 18-19 دی که اتفاق افتاد بعدش خیلی پررنگ بود دیگه. مثلا ما خیلی ساده‌شو بخوام بگم، خیلی از کارامون روی چون گوگل شیته. بعد یه روز خواب بیدار شدیم دیدیم دیگه دسترسی به اینا نداریم. برو بگرد کی آفلاین سیو کرده، از اینا استفاده کنیم. یا اینقدر قطعی اینترنت وحشتناک بود که عملا امکان ارتباط حتی پیامی وجود نداشت. یعنی ما با بچه‌ها می‌خواستیم صحبت، حالا قبلا مشکل جلسه تصویری و صوتی داشتیم، می‌خواستیم تکست هم به هم بدیم، دیگه امکانش وجود نداشت. خب این خیلی اذیت کننده بود و اولین بار بود که داشتیم به این شدت تجربه می‌کردیم توی دیما و شروع کردیم سولوشن در آوردن. یعنی خیلی وانست دادیم. من با یه مجموعه به نام روبیکمپ کار میکنم که مدرسه تک و لیدرشپ برای نوجواناست و اونام همه کارشون آنلاینه. یه روز همین اینترنت که قطع شده بود، من تنها کاری که میکردم صبح بیدار میشدم، به 2-3 تا از دوستام زنگ میزدم، حالشون میپرسیدم، من که بخاطر یه ارتباط اجتماعی شکل بگیره و اینا، یه روتینی شده بود مثلا. بعد یه روز همینجوری بیدار شده بودم، فکر کردم این بچهای روبیکمپ قبل از این که اینترنت قطع شه به من یه لینکی داده بودن، با هیچ کدوم هم در ارتباط نبودم. رفتم نگاه کردم تو هیستوری چت، دیدم یه URLی فرستادم برای من sos.rubicamp.org. هیچی، رفتم تو این لینک دیدم یه صفحه توضیح موضوعی توش گذاشتن و اینا و وارد یه چت رومی شدم که بچه‌ها آورده بودن بالا کاملا پرایوت برای خودشون و دیدم اینا واقعا تنها گروهی بودن تو اون بازه که من دیدم حتی از روز 1 قطعی اینترنت ارتباطشون رو حفظ کرده بودن. حالا کلاس‌ها و اینا طبیعتاً قطع شده بود ولی بالاخره با هم در ارتباط بودن، حالا هم دیگر رو میپرسیدن و اینا. خیلی برام جالب بود که یه گروهی که نوجوانن و حالا با هدف مثلا تحصیل و اینا اومدن کنار هم، به این فکر کرده بودن و این مدیریت بحرانه رو انجام داده بودن و بالاخره این ارتباط شکل گرفته بود و منم ازشون کمک گرفتم. یعنی اومدم گفتم که خب بچه‌ها چیکار دارید میکنید، یه ذره به منم یاد بدین و اینا. و ما اومدیم یه چت رومی آوردیم بالا، یه سری سرویس‌ها رو لوکال کردیم، بخاطر از همین سرویس‌های ایرانی یه جوری استفاده کردیم، سعی کردیم به اون نبود اینترنت به عنوان در واقع فانکشنالیتی ارتباط و استفاده از ابزارها و اینا تا یه حدی فائق بیان. حالا طبیعتاً کامل نمیشه جبرانش کرد ولی تا یک میز همچنان مثلا خب اطلاعاتی که رو شیت بود و نداشتیم دیگه به حافظه رجوع کن و اینا که خب خیلی این آسیب میزد طبیعتاً. ولی کم کم خب شدتش کاهش پیدا کرد و توی این دوره جدید خب چون اینو پیش بینی کرده بودیم دیگه یه سری از اتفاقا رو تونستیم جلوشو بگیریم. بعدم شدت قطعی اینترنت نسبت به دی ماه یه ذره کمتر بود، یعنی بالاخره یه VPNی اون ته، مثلا من یادم روزای اول یه VPNی داشتم 4 صبح وصل میشد، 4 صبح بلند میشدم مثلا یه ساعت یه کارایی رو انجام میدادم دوباره اینترنت قطع میشد. تونستیم یه کانفیگی پیدا کنیم که اون روزا واسه شه پروژه خونه رو که حالا میتونیم راجعش حرف بزنیم، مثلا اون پروژه خونه رو لانچ کردیم و اینا. بالاخره کانفیگای تک و توک بود ولی دی اصلا این نبودش. یه بعد دیگه داستان بحث این بود که از تقریبا 7 و 8 دی ماه که فضای مقدار ملتهب شده بود و سمت بازار و اینا شلوغ شده بود، مردم دیگه خیلی
اوکی نبودن با هر نوع تولید محتوایی تو اینستاگرام، یا حالا این عبارت این که عادی سازی نکنیم و این مدل چیزا. که حالا یه بحثی اصلا این درسته غلطه چیه که من خودم به شخصه خب خیلی موافقش نیستم. یعنی یکی از این آرتیستای ما یه دونه کارت پستال زده برای پروژه خونه که من خیلی دوستش دارم، جملهش از زندگی یادت نره یا یادت نره زندگی. خیلی هم فروخته. واقعا همینه، یعنی تو نمیتونی با فراموشی زندگی به زندگی برسی. وجود جریان زندگی مهمترین چیزیه که ما داریم. ولی خب فضا اون موقع به این سمت رفت و ما هم طبیعتاً احترام میذاریم وقتی یه خواست عمومی هست. اصلا در واقع این نیاز وجود داره، هر کس با کاری باید این کارو بکنه. و خب تولید محتوای اینستاگراممون کاملا خاموش شد. حتی تو بقیه پلتفرم‌ها تولید محتوایی نمی‌کردیم، داخلی حتی. یعنی سعی کردیم که خاموش بمون، در حد اطلاع رسانی ضروری که SMS آقا ما هستیم، اگر شما مثلا خدمات چاپ خواستید پرینتیا هست، اگر فروشگاه اینترنتی کسب مپ خواستید اینه لینکش، در همین حد. که خب این ادامه داشت. یعنی این تا شروع جنگ و بعد در طی جنگ و اینا، تا یه مثلا فکر کنم شاید 30-40 روز از جنگ که گذشته بود، این فضا وجود داشت. خب این فضا یه آسیب دیگه ای داشت. برای کتمپ باز آسیبش کمتر بود، به خاطر اینکه عمده درآمد ما توی کتمپ از کانال بی تو بی مونه، فروشمون به فروشگاه ها و اینا، اونجا خیلی تأثیری نذاشت. ولی برای پرینتیا خب خیلی این تأثیر جدی بود، چون ما خدمات تولید و چاپ میدادیم و بستر جذب مشتریمون همین فضای مجازی و سوشال و اینا بود. نمیتونستیم بریم بیلبورد بگیریم تو خیابون. مشتری که مثلا قبلا چه میدونم اگر مثلا ما 1000 تا مشتری در یه ماه داشتیم، یهو شد 200 تا مشتری، و این 200 تا مشتری خب حالا کاست های کسب و کار که از بین نمیره، اونا سر جاشه، حقوق سر جاشه، اجاره سر جاشه، اونا باید تامین شه. همین به مشکل پایین‌تری برای تولید چیز، اولویت میاد پایین‌تر، مشتری کاهش پیدا میکنه و سخت‌تر میشه. که البته صحبتی هم که آدم‌ها بعد از دوباره شروع فضای اینستاگرام و فضای مجازی و اینها در واقع داشتن همین بود که آقا این کسب و کارها واقعا آسیب دیدن توی این بازه و بیایم حالا یه جوری حمایت کنیم، ایرانی‌های خارج از کشور حمایت کنن که این فضای برگرده. این دوتا اتفاق جداگانه تأثیرهای خودش رو روی کار ما داشتش و اون قطعی اینترنت همچنان تأثیرش باقیه، چون اینترنت هنوز کامل وصل نشده. عددهای این اینترنت پرو اینا اصلا انقدر سنگینه و یه کاستی اضافه میکنه، خیلی از کارا رو نمیشه که. من مثلا حالا اینترنت پرو هم باشه، باز دوباره مثلا یوتیوب هم روش فیلتره، چه میدونم یه پول وی پی ان هم میاد مثلا تاش میبینی مرحله بعد پول تاش میبینی برای آموزش مثلا یه نیرویی که میخوای مثلا بگی برو یوتیوب مثلا یادگیری اکسل اونجا ببین، مثلا تو باید یهو چه میدونم مثلا 10 میلیون تومان در ماه بدی. اصلا یه چیز عجیب اون هستش. فضای حالا اینکه تولید محتوا نشه، حرف نزنید، اون فضای خب یه ذره به نسبت کم شده از دی ماه و اون داره برمیگرده. تو شرایط شخصی چطوری بودی؟ شرایط شخصی خیلی متغیر بود، چون یه ذره پوسکلفتم شدیم دیگه. یعنی یکی از بچهای تیم ما معین، یعنی در واقع ما 3 نفریم که بیزنس رو میگردونیم، من و معین و سارا. معین یه حرف خیلی جالبی همیشه میزنه، میگه ما از سال 96 این گروه کتمپ رو داریم و واقعا چیزایی که پشت سر گذاشتیم از خود 96 بعد 98 بعد کرونا، اصلا انقدر حجم اتفاقا زیاد بوده و مدل‌های مختلف که دیگه همه جورش رو یاد گرفتیم. ولی باز دوباره زندگی سورپرایز اون میکنه، میگه ببین این یه ذره با اون یکی هم فرقه. یعنی حتی این جنگ اخیر با جنگ 12 روزه 2 تا تجربه مختلف بودش. خیلی منم سعی میکنم خب یاد بگیرم، یعنی سعی میکنم ببینم مثلا یه اتفاقی که جنگ 12 روزه افتاد این بود که خب من خیلی فریز شدم، با وجود اینکه همچنان کار برای انجام دادن بود. مثلا ما رفته بودیم خانسار، اون موقع اصلا زندگی جریان داشت، همه داشتن کارشون میکردن. تهران یه ذره زندگی فلج شده ولی اونجا نه. ولی من شخصی نمیتونستم اصلا، یعنی اینجوری بودم من چرا باید کار کنم. اصلا روزهای اول پول برام بی معنا شده، حالا پول داشته باشم وقتی جونم در خطر، جون عزیزانم در خطر، از این پول رو چیکار کنم باش.
و دی ماه برای من یه ذره تونستم به این حسه فائق بیام. یعنی یه جمله یه آقایی بود به نام ولاسکو که سرمربی تیم والیبال بود. من شنیده بودم این یه کار جالبی میکنه. تیم ملی زمانایی که میباخت وقتی میومدن تو اتوبوس شروع نمیکرد بگه مثلا چرا باختین یا اصلا روحیه بده هر چیزی. گفت آقا شما یه تایمی الان باید بذارید برای اینکه عزاداری این چیزا رو بکنید، این باخته رو بکنید، برای خودتون تعیین کنید مثلا تا فردا بعد از ظهر ما همه ناراحتی رو بکنید بذاریدش کنار. حالا اینجا منظور ناراحتی نیست، خیلی موقع شوکه شدنه، خیلی موقع حس‌های مختلف. آره. دی ماه که همه اون اتفاقها افتاد و خیلی شرایط پیچیده بود، خب بالاخره یه سری آدمن که دیپندنت و وابسته به کارهایی هن که منم توشون نقش دارم. یعنی من فقط خودم رو نمیتونم ببینم، خودم یه انتخاب هایی دارم، وقتی در جمعم انتخاب متفاوت میشه. خب داستان این شکلی بود دیگه. من ترجیحم این بود رها کنم، بشینم، هیچ کاری نکنم، فاصله بگیرم و اینا. ولی میدونم خب یه سری نزدیک 15 نفر دارن مستقیم حقوق میگیرن از این کسب و کارا. بچهای روبیکم به این آموزش نیاز دارن، بالاخره یه سریشون شهریه دادن، یه سریشون بورسیه شدن، توی سنی هن که خیلی حساسه، نیاز به این فضای دارن. توی زندگی شخصی آدم‌ها خب بالاخره این حس متقابله وجود داره. برای همین من انتخاب اینو ندارم که بگم یه گوشه‌ای بشینم. یه 2-3 روز سعی کردم این حسامو جمع کنم و اینا و تونستم سریع نسبتاً به چیز برگردم، به اون جاهایی که باید فانکشنالیتی داشته باشم، کار کنم، حضورم میتونه یه ارزش افزوده‌ای داشته باشه با وجود همه کلاس‌ها. یعنی برقرار بود کلاس‌ها یه مقداری بعد از یعنی ما آخرین کلاسمون این فکر کنم 19 دی بود، یعنی روز 19 دی، نه 18 دی، روز 18 دی ما کلاس داشتیم پنجشنبه که دقیقاً کلاس که با علیرضا اسکندری فاوندر دستیار بود کلاسمون. کلاس که تموم شد اینترنت قطع شد، یعنی همزمان با آخرین کلاس روبیکم. و بعد از اینکه یه ذره بچه‌ها ما دیدیم که بالاخره همه تونستن تو اون پلتفرم بیان ارتباط، هنوز اینترنت وصل نشده بود، هنوز فضا بسیار متشنج بود، ولی ما کلاس‌ها رو دوباره شروع کردیم. فکر کنم مثلا اوایل بهمن اگر درست خاطرم باشه. توی جنگ من دیرتر تونستم برگردم. یعنی اولا خب خیلی پیش بینیشو میکردم. روز جمعه‌ای که منتهی به جنگ بود، شنبهش جنگ شد، من صبح که بیدار شدم و یه ذره خبری اینا چک کردم، به گلزی همسرم گفتم که ببین من فکر کنم فردا پس فردا جنگ میشه. هنوزم پلی مارکتش کم بود، یعنی پلی مارکت، این پلی مارکت که میره بالا خب دیگه یه ذره بدی میشه، ولی مثلا دورور 20% بود جنگ تو اون آخر. مثلا جنگ میشه به نظر من. یکی دو تا خبره مثلا بین خبرها اومده بود که مثلا سفیر آمریکا تو اسرائیل یه ایمیلی زده این شکلی، یعنی یه نشانه های این شکلی بود که الکی نبود به نظر. هیچ چیزی که ما رفتیم مثل خرید ضروری کردیم، دارو خریدیم، بنزین زدیم، به از این گفتم آخرین کافه قبل جنگ تو انتخاب کنین، کارا رو کردیم. آره جمعه یعنی ما دعوا کردیم حتی سرش، یعنی من میگفتم سام کافه بریم، گوزی میگفت کافه تایپ بریم، یعنی حتی سر آخرین کافه هم یه ذره با هم دیگه بحث داشتیم. خیلی خوب بوده. آره ما نزدیکترین مهمونمون به این شهری داشتی اینطوری بود که گفت تا جمعه آقای بهرا تا جمعه شب آخرین کارا سیواش هم گرفته بود، تا 3 و 4 شب داشته کار میکرده، یه سری سیوایی هم که فکر میکرده فوریه هم گرفته، یه چند تایش مونده بوده، گفته حالا فردا صبحانش هم باقیش انجام بدم تا حالا صبح که جنگ نمیشه. آره و الان تو در رقابت با آره ما حتی رسیدیم خونه ساعت فکر کنم 10-11 شب بود، برق رفته بود. من اینجوری بودم یه چیزی زدن، یعنی حالا هنوزم اتفاقی نیفتاده بود ولی برق خونه ما رفته بود که اومد. صبح بیدار شدیم ساعت فکر کنم 8-9 بود. گلزین گفت ادیدی جنگ نشو. گفتم حالا من نگفته بودم امروز، گفتم امروز یا فردا، یه 24 ساعت دیگه هنوز وقت دارم. دیگه یه 2 ساعت گذشت و سر صدا اومد و فهمیدیم که جنگ شروع شده. خیلی شوکه کننده بود برای من، مخصوصا بعد از دیدن ویدیوهای در واقع دوستان که بیانیه داده بودن و جنگ رو گفته بودن ما این کارو میکنیم و اون کارو میکنیم و اینا. یه شدت
با جنگ 12 روزه خیلی فرق داشت. اولا آمریکا و اسرائیل با هم بودن. آره. بعدم بیانیه دکلر کرده که من دارم جنگ میکنم دیگه، چیزی نیست فردا بگه خب خداحافظ من رفتم بیرون. من واقعا ترسیده بودم. یه کتابی یادداشت‌های بغداد، اگه اسم نویسندش رو درست بگم، نوها رازی یا نوها الرازی، یه همچین، یعنی چون خوندم نمیدونم دقیقاً اسمش چیه، اسپلش رو میدونم، تلفظش رو نمیدونم. اون اومد تو ذهنم، یعنی تو اون کتاب داره از 1991 که شروع جنگ تا 2003 رو روز به روز توصیف میکنه و من اینجوری بودم که خب حالا چه اتفاقایی میفته و اینا، و تقریبا این حسه تو تمام این 50 روز بود و هنوزم هست. یعنی تا روزی که من از کنم این به یه شکلی تموم در واقع شده، این حسه با منه و حسه ترسش. ببین متوجهم که زندگی های ما خیلی تحت تاثیر قرار گرفته. الان مثلا کسی که حداقل حقوقش 20 میلیون تومنه، مثلا کارگر یه جا، حالا کاری به بیکاری ندارم، واقعا با 20 میلیون تومن زندگی سخته. یعنی طرف ممکنه هر روز فقط نون پنیر بتونه بخوره یا خونه‌شو از دست بده. ولی باز به نظر من یک لایه بدتر از این اون زدن زیر ساخته دیگه. یعنی اینکه تو فرض کنی مثلا اگر عزیزی تو بیمارستان داری، خب اتفاقی که تو کوبا افتاد، تو ونزوئلا فکر کنم افتاد، عزیزی تو بیمارستان داری میمیره، اما برق نیست میمیره. یا اگر مثلا بنزین به ما نرسه، پالایشگاه زده بشه، خب آقا دارو نمیرسه دیگه. یعنی شوخی که نیستش. همین الان یه سری خاطر کم زدن بعضی جاها داریم میبینیم. دقیقاً. یعنی حالا الان در حد صرفه جویی و برم گرونتر بخرم و آسیب چه میدونم مالی و روانی و ایناست، ولی این میتونه به فاجعه تبدیل بشه. و این ترسه از روز اول جنگ با من، اون روزایی که بحث زدن زیرساخت های در واقع بگم برق و بنزین به طور خاص، حالا آب که حسم اینه شاید خیلی قابل حمله نباشه، ولی خودمون اونو نداریم. تحت چیز بوده، اونم تحت حمله بوده. من تو جنگ خوندم توی قشم و اینا مثلا آب شیرین کن زده، تو خود تهران هم زده بود که یک کسی شبکه آب تهران منتشر کرده بوده ظاهرا، یا نقشش اومده بود بیرون که کلی خبرساز شد که چرا این باید الان مثلا منتشر بشه، چون به هر حال جمعیت حداقل 7-8 میلیونی درگیر این مسئله. بله. اونم همچین چیزی نیستش که فکر کنیم در خطر نیست. ولی اون اصلا یه چیز عجیبی خواهد بود و یه میگم فاجعه ملیه. مثلا انگار یک زلزله مثلا 7 ریشتری تو ایران اومده دیگه، توی یه شهرم نیست که بگی این حالا کمک میکنه و اینا. و این تجربه رو خب عراق داشته. یعنی عراق، من یه چیزی میخوندم مطمئن نیستم، یعنی صرفا نقل قول میکنم، باید سورسش چک شه، ولی 85% مثلا نیروگاه برق عراق توی اون یک هفته اول جنگ زده شدن و تأثیر خیلی جدی گذاشته. مثلا اگه قطعی برق 2 ساعت بوده، مثلا یهو میشه چه میدونم مثلا 20 ساعت، میشه 15 ساعت، 12 ساعت. یا یه بازه قطعی داریم که بیمارستان‌ها رو تحت تاثیر قرار میده، زنجیره تامین دارو و غذا رو تحت تاثیر قرار میده. خب هنوز به اون نقطه نرسیدیم ما، ولی ترسه وجود داره و این ترسه خیلی تاثیر گذاشت روی زندگی من. یعنی واقعا فلج بودم تا 9 اسفند شروع شد، تقریبا تا 25-6 اسفند هیچ کاری نتونستم بکنم. فقط به بچه‌ها که به همین در واقع معین که شریکیم زنگ زدم، گفتم ببین من هیچ کاری نمیتونم بکنم. یعنی افتادم یه گوشه، رفته بودیم هم شمال، از تهران خارج شده بودیم. روز دقیقاً یعنی فردای اون روز شنبه، یعنی یک شنبه شروع جنگم، یه جای نزدیک خونه ما رو زدن، همین فراجا رو، و تقریباً 2 دقیقه خونه ما وحشتناک داشت میلرزید توی یه بازه‌ای که هنوز هیچ عادتی هم نکرده بودیم. فکر می‌کردیم حالا دیگه جمع میشه و تموم میشه و اینا، و واقعاً خونه مثلا سقف کاذب یه تیکش اومد پایین، سنگ ریخت و اون تجربه روز دوم خیلی تأثیر گذاشته بود رو من. و عملا میگم به معین زنگ زدم، گفتم ببین یه کاریش بکن، این شماره آدمایی که ما بهشون بدهی داریم، اینا اونایی هستن که طلب داریم، اینا رو تو تیکه منو لطفاً هندل کن، چون من نه اصلا میتونم تمرکز کنم، نه حتی اگر بخوام
تو این فضایی که مثلا توی یه فضای 50 متری ما 4 نفر آدم نشستیم دوره هم، من اصلا نمیتونم تمرکز کنم. کجا من تمرکز کنم؟ هر لحظه چه میدونم مادر، پدر، همسر، خب بالاخره داریم حرف میزنیم، گفتگو میکنیم، مسئله پیش میاد، خبر میاد. من تو این فضا نمیتونم یه گوشه برم بشینم کار کنم، خیلی برام سخته. و آره اینو سپردم به معین و یه ذره فاصله گرفتم دیگه. سعی کردیم یه سری تصمیم، یعنی به اواخر اسفند که نزدیک شدیم یه سری تصمیم گرفتیم. یکی از تصمیماتمون این بود که مثلا ما تو اون بازه سعی کردیم پروژه جدید برای بچه‌ها تعریف نکنیم و کارهای غیر ضروری رو به صفر برسونیم. مطمئن بودیم در حد 1-2 ماه که استاندارد و نرمه حقوق رو میتونیم تامین کنیم و بالاخره معیشت بچه‌ها تو اون بازه به مشکل نمیخوره. و گفتیم اگر قراره که بیزنس ما شاتداون شه و کلا مثلا خاموش کنیم و با همه قطع همکاری کنیم به واسطه این جنگه، خب حداقل الکی تو این بازه بچه‌ها رو تحت فشار نذاریم. واقعا اگر کاری ضروریه بچه‌ها بخوایم که انجام بدن. یه کاری که دیگه اینجوری جلو رفتیم، هی خبر میخوندیم، سعی میکردیم تحلیل کنیم، پیش بینی کنیم و اینا. یه کاری که اواخر اسفند شروع کردیم و خب دیگه من یه ذره تونسته بودم برگردم و ریکاور کنم و اینها، بحث پروژه خونه بود که اومدیم گفتیم که ما با همین کانفیگ های گرون و چه میدونم VPN های سخت و اینا و ارتباطاتی که خارج از ایران داریم تلاشمون رو میکنیم که کارهای آرتیست های ایرانی رو روی پلتفرم خارج از ایران قرار بدیم و ایرانی های خارج از کشور و غیر ایرانی ها بتونن با خرید آیتمایی مثل کارت پستال و مگنت و استیکر و اینا از کارهای این آرتیست ها ازشون حمایت کنن. چون آرتیست و دیزاینر ها گروهی هستن که اولا کارشون خیلی وابسته به اینترنته. طرف حالا فیگما و اینا رو من میذارم کنار، حتی فتوشاپ میخواد استفاده کنه بالاخره باید یه عکسی تو گوگل سرچ کنه بیاد بندازه اونجا. من با AI ایناش کار ندارم، تو هاردش که عکس نداره کجا باید بیاره اینو. عملا این کارشون رو فلج کرده بود. بعدم سفارش دیزاین از کجا میاد؟ سفارش دیزاین باید یه شرکتی باشه، یه کسب و کاری باشه، یه جریان زندگی وجود داشته باشه که این شغل ایجاد بشه. وقتی اینا نیست شغلی به وجود نمیاد. یا واسه جنگ که کسی نمیره آرت ورک بخره، اولویتی دیگه نداره. اولویتی نداره. عکاسا کجا از چی برن عکس بگیرن؟ ایونتی هست، چه میدونم برنامه‌ای هست؟ نه، همه کارهایی که من میکردم دقیقاً. و درآمده به صفر میرسه. و ما گفتیم آقا ما یه روشی ایجاد کنیم که یه حمایت این مدلی بتونیم بکنیم که خیلی استقبال خوبی شد ازش. یه ویدیویی من ضبط کردم، ویدیوی نزدیک 200,000 بار دیده شد توی اینستاگرام و تا این لحظه پروژه همچنان فعاله. چون اینجوری بودیم که جالبه ما استارت این پروژه رو تو جنگ 12 روزه زده بودیم، ولی روزی که اومدیم لانچ کنیم آتش بس شد، جنگ تموم شد. خدا رو شکر نیاز به این نبود. این سری که می‌خواستیم دوباره لانچ کنیم همه چیش آماده بود، هویت بصری، مانیفست، توضیحات. آره یعنی فقط یه دکمه زدیم گفتیم آقا این ویدیو آپلود شه و ما کارمون رو شروع می‌کنیم. نزدیک 1000 تا آیتم آدما خریدن. چقدر خوب. و خب خیلی خوب بود. واقعا نگهتون داشته فکر می‌کنم. ببین ما سودی از این پروژه کاملا پروژه نان پرافیت بود. ما اینجوری بودیم که این پول که میاد ما هزینه ها رو ازش پرداخت میکنیم. خب مثلا اون کسی که قبلا تولید محتوای کتبمو میکرد، اوکی بیا تو تولید محتوای خونه رو بکن، ما کاست تولید محتوا رو به تو میدیم، کاست چه میدونم نگهداری سایت رو میدیم، هر آنچه میمونه که بیش از 50% فروشیه که اتفاق افتاده میرسه به آرتیسته. یعنی در واقع هدف اصلی حمایت بود، ولی خب چون یک فعالیت جدیدی تعریف شده بود عملا یک گروهی از بچهای خودمون هم درگیر این فعالیت شده بودن و یک کار جایگزینی انگار براشون پیدا شده بود. بگم به هر حال یه فرایندی در نظر گرفتیم که چند نفر ما تیممون 15 نفره، اون آرتیستام الان 60 و خورده آرتیستان، حدود 70-80 نفر به هر حال درگیر شدن و یک باریکه‌ای قرار و یه مقدارم حسی دیگه. یعنی هم این حس خودمون که خب که چی نشستیم همینجا هی میخوریم میخوابیم هیچ ارزشی نه برای خودمون و جامعه خلق نمی‌کنیم، نمیدونی هیچ کاری انجام نمیشه، روانی خیلی اذیت میکنه همه. آره یعنی من اینجوری بودم کاش حداقل مثلا من تجربی خونده بودم، دکتر شده بودم، میرفتم چیز، یا تو هلال احمر بودم، چه میدونم
یه کاری یه جایی میکردم، یعنی انقدر آدم‌ها در رنج و سختی و اینا و من همینجوری نشستم اینجا، مهارت‌ها و توانایی‌های من به درد هیچ کس نمیخوره. و یکم حس اون آدم‌ها، یعنی آدم‌هایی که خارج از ایران بودن، دور بودن، امکان ارتباط با عزیزانشون در داخل ایران نداشتن، حداقل یه راه واقعی، یعنی حالا استوری گذاشتن خیلی خوبه، هی استوری بذاریم حرف بزنیم و میدونیم که تأثیری نداره، ولی این یه کاریه که من دارم یه کاری انجام میدم و میدونم که یه تأثیری داره، یه جایی میذاره هرچند کوچیک. خب این اتفاق خیلی مثبتی بودش. ایوه چقدر خوب. من دقیقاً اینا که گفتی همون چیزایی که ما می‌خواستیم توی این فصل بهش برسیم در غیر عادی، که ببینیم آدما چه راهکارهایی پیدا کردن، چه فکرایی کردن، چه کارهایی انجام دادن که بتونن همدیگه رو نگه دارن و پیش برن جلو. احتمالاً هم حالا مثلا بعد از که اپیزود شنیده بشه یه سری آدم جدیدی باهات ارتباط برقرار کنن، یعنی تلاشمون اینه حداقل این اتفاق بیفته که یه ذره بیشتر هم دیگه رو تیم نگه داریم دیگه، چون کار دیگه فعلا نمیتونیم بکنیم به نظر. من تشکرم بکنم از مجموعه مونته که این فضا رو در اختیار ما قرار دادن، فضای شوربه مونته رو، و بچه‌هایی که دارن کمک میکنن، محمد، زهرا، عرفان، محمد علی، امید و استودیوی سواد که مسئولیت هویت بصری رو به عهده داره. خیلی از همه‌شون ممنونم، چون واقعا ما با مینیمم ترین حالت داریم ضبط میکنیم و هیچ چیزی نیستش، بدون واقعا اسپانسر داریم میام جلو این فصلو و همه‌شون خیلی لطف کردن که اینطوری ادامه دادن. تا اینجا من حتما باید ازشون تشکر بکنم و بریم سراغ بخش آخر گفتگو. و فکر میکنی چه میشه اوضاع کسب و کار خودت و کامیونیتی که باشون در ارتباطی و شاید بگی من مثلا یک کارهایی رو در نظر گرفتم که شرایط یه ذره استیبل تر قرار بدم، میخوام که میگم این برین استورم به وجود بیاد، آدم هم شاید هم یه کسی بیاد بگه آقا من میتونم مثلا یه امکانی در اختیار تو بذارم. ببین اولا کاری که حالا ما ادامه دادیم در مسیر، یعنی بعد از اینکه این خونه لانچ شد، خب تو فروردین عمده تمرکزمون رو خونه بود و اواخر فروردین همونطور که پیش بینی می‌کردیم به یه درک نسبتاً شفافتری نسبت به آینده رسیدیم. یعنی روزی که آتش بس شد اینجوری بودیم اوکی، اون سناریویی که ما فکر می‌کردیم این جنگ فعلا متوقف میشه ولی نه صلح میشود نه زیر ساخت زده میشود، فعلا این سناریوه، یعنی این سناریو با 33% چانس جزو سناریوهای روی میز ما بود. و خب بر اساس این سناریو ما برنامه‌ریزی کرده بودیم، یعنی گفتیم اگر این اتفاق بیفتد ما تمام تلاشمون رو خواهیم کرد که تعدیل نداشته باشیم، یا اگر داشته باشیم مینیمم باشه، اما به قول دوستان حزب اللهی اقتصاد مقاومتی دیگه، یعنی یه ذره باید بریم به سمت این که تمام اکتیویتی هایی که میکنیم اکتیویتی های بهره وری باشه، سعی کنیم کارهایی که در لحظه بهمون خروجی نمیده رو بذاریم کنار، اگه پروژه های خیلی طولانی مدت یا پیچیده تعریف کردیم سعی کنیم حجم اینا رو کم کنیم و تمرکز کنیم رو چیزهایی که به بقامون کمک میکنه. و مثل یک من شنیدم که اگه خدای نکرده یه روزی برقو بزنن یهو کل سیستم خارج میشه، یعنی ممکنه ما در مثلا ایران خاموشی سراسری داشته باشیم، بعد دونه دونه یه سری نیروگاه ها و یه سری شهرها وارد مدار میشه، ناحیه بندی که یهو چیز نشه. ما همچین کاری کردیم، یعنی از 1 اردیبهشت شروع کردیم، تیکه تیکه قسمت‌های مختلف کسب و کار رو سعی کردیم روشن کنیم، با هر کدوم از بچه‌ها، مدیرا، کارشناسا دیالوگ کنیم، یه همفکری، چه راه حلی تو این بخش چیکار کنیم، تو اون بخش چیکار کنیم، با این تفاوت که تلاش شده که بهره ورتر باشه قسمت‌های مختلف. ما طبیعتاً این رویکرد رو برای این مدت عدم قطعیت پیش رو ادامه میدیم و واقعاً این که میگی مثلا آدم‌ها دست همو میگیرن و ما به چشم دیدیم. مثلا الان یک در واقع پاپی مدت تو آوا سنتر برقرار شد که اصلا ما اونجا هم دیگر دیدیم و یک گپی راجع به این گفتگو با هم زدیم که خب با یک عدد معقول و نسبتاً کم
یک فضایی در اختیار برندها قرار گرفت که بیان و محصولاتشون رو ارائه بدن. تایمش هم نسبتاً طولانی. بله، نسبت به ایونت ها 1 ماه ما اونجا بودیم تا فردا در واقع اونجا هستیم و خب عدد قابل توجهیه. بالاخره همین به ما یه مقدار کمک کردش. یا گفتگوهایی که با کسب و کارهای مختلف داریم، جلسه چطوری هم افزایی کنیم. مثلا ما یه مجموعه داریم به نام گذارستان، یه فضای اشتراکی خصوصیه. من مثلا جزو کسایی بودم که حالا در راه اندازی اونجا یه نقشی داشتم. این کسب و کارها دور هم جمع شدن، نزدیک 15-16 تا کسب و کار یه ایونتی برگزار کردن. بالاخره آدما، فکر کنم اولین جایی بود که بعد از آتش بس آدما دور هم جمع شدن، حرف زدن، یه ذره حالشون خوب شد. اونایی که توان مالیشو داشتن ممکنه یه خریدی کرده باشن، حمایتی کرده باشن، یا ایجاد بسترهایی مثل حالا ما خونه رو داشتیم، میدونم یک کسب و کار دیگه از دل روبی کمپ به وجود اومده به نام دادو. اومده دوباره یه امکان مثلا خرید ارزی رو برای کسب و کارهای ایرانی ایجاد کرده که یه ایرانی خارج از کشور یه چیزی بخره برای عزیزانش تو ایران بفرسته از هر کسب و کاری. این ترانزیشن در واقع پول و این وسط انجام بدن و از این کارا بکنن. اینا خب همه خیلی کمک کننده است. ولی همچنان میگم تاکید اصلیم اینه که تا زمانی که یه ذره مطمئن‌تر بتونیم راجع به آینده حرف بزنیم، مسئله تاب‌آوری اولویت بالاتری نسبت به نوآوری داره، نسبت به شاید انجام دادن کار جدید، پروژه های طولانی مدت. ماه‌های پیش رو چطوری میتونم این بیزنس رو حفظ کنم با وجود تورم خیلی عجیب غریب، با وجود مثلا اینکه ممکنه شرایط جنگی خیلی بدتر شه، دوباره جنگ شروع بشه و اینها. این اولویت شماره 1 ماست و بسیار هم کار سختیه. اما راجب آینده پیشبینی خودم خیلی شخصی اینه که ما دوباره روزهای سخت‌تری رو هم پیش رو خواهیم داشت. حسم اینه که جنگ بازم خواهیم داشت. حسم اینه که تورم از این وضعیتی که الان هست خیلی بدتر خواهد شد در کوتاه مدت، طی 3 ماه، 4 ماه، 5 ماه آینده. ولی بالاخره باید یه نقطه‌ای بچرخه. یعنی ما تقریباً شاید نزدیک الان کم کم میشه 10 سال، کمتر از 10 ساله که تمام حس‌هایی که تجربه کردیم امسال بدتر از پارسال بوده. من یه زمانی دیجیکالا کار میکردم، حمید و سعید محمدی بنیانگذار دیجیکالا میومدن صحبت میکردن تو مراسم سال نو. هر سال میگفتن سال قبل سخت بود، امسال امیدوارم بهتر بشه و سال بعدی سخت‌تر. خب منم تو این بازه همین 7 سال کار کردم. حسم اینه که باید یه جایی این بچرخه و زمانی که این بچرخه خیلی وضعیت متفاوت میشه. من یه سفری 2-3 سال پیش رفته بودم کنیا و کنیا یه کشوریه که جی دی پیش از ایران خیلی کمتره، ضریب جینی خیلی بالایی داره، یعنی اوضاع مردم خوب نیست. چیزی که شما تو حومه شهرها میبینید اصلا وحشتناکه، شبیه واقعا اون فیلمایی که هالیوودگاهی از ایران و اینا نشون میده. تو کپر یه سری آدم نشستن. ولی چون مسیر کشور به سمت مثبته، حس آدم‌ها خوبه و اگه یه روزی واقعا دوباره این نمودار بچرخه و ما به سمت مثبت حرکت کنیم، فارغ از این که در اون لحظه چقدر شرایطمون بد باشه، ولی این حسه اگر بچرخه خیلی متفاوت میشه و فضا، و من امیدوارم که این روزه برسه. این بعد کاری بود. بعد شخصی هم خیلی کوتاه بخوام بگم، یه اتفاق برای من هم بعد از جنگ 12 روزه هم بعد از این جنگ افتاد. اونم اینه که خیلی مرگ و نزدیک به خودم دیدم. یعنی وقتی تو مثلا ساختمون بغل من منزل پدر مادرم، ساختمونی که بهش بمب خورده به قول بابام 76 متر باش فاصله داره، چون عرض یک بزرگراه که 76 متره. یا یکی از دوستای پدرم روز سال نو بهش تبریک عید فرستاد و جواب دخترش این بود که پدر من و یکی از دختراش مردن توی موشکبارو. توی خونهشون بودن، مثلا اون بغل حالا یه چیزی بوده زدن و خب اینا مردن. یعنی انقدر مرگ به ما نزدیک. حس خودم چه بعد از این آتش بس، چه بعد از آتش بس جنگ 12 روزه این بود باید تمام کارهایی که نکردم و الان توان مالیشو دارم انجام بدم. یعنی یه ذره دوز رزیلینسیت تو بود زندگی شخصیم کمتره. اتفاقا اینجوریه که فرصت چیزه.
مثلا بعد جنگ 12 روزه من یه پادکست را انداختم، همین گزارستان و یه سری کارهای ناتمامش بود انجام دادم. این سری هم حالا توی ساحت شخصی مثلا من همیشه دارم می‌خواستم سنگ‌نوردی رو امتحان کنم، اینجوری بودم بسم الله برو، حالا شده با جلسات کم ولی ببین چیه اینو تجربه کن. دیروز اولین بار یه قله رو صعود کردم، اینجوری بودم من باید برم بالاخره یه قله دماوند که میتونیم قله امامزاده قاسم با 2500 متر رو رفتیم. 2500 متر. چه میدونم مثلا باشگاه اگه میتونم برم، مثلا دوست دارم ورزش کنم، آدمایی که دوست دارم رو ببینم. کاری که خودم انجام دادم اینه، ولی خب این کوتاه مدته دیگه، چون اصلا توان مالی و فکری نمیشه، ولی یه ذره آدمو ارضا میکنه، میگه ببین خب بالاخره من یه کاری کردم تا حالا دوباره بدبختی بعدی و داستان بعدی بشه باشه. خیلی هم دمت گرم و خیلی تبریک میگم که این چند وقت اینطوری فعال بودی، این همه آدمو نگه داشتی واقعا، چون خیلی مجموعه‌های بزرگتری میدونم که تعدیل داشتن. اخیراً با یکی از دوستام که یک شرکت مشاور معماری و ساخت دارن گفتش که ما مثلا از 70 نفر 50 نفر رو بعد تعدیل کردیم. گفت راهی هم نداشتیم واقعا، یعنی 2 تا استادیوم رو کامل تعدیل کردیم و اصلا نمیدونیم چیکار بکنیم. ولی به هر حال این که تلاش کردی، این همه این همون اون زیر ساختایی که داری میگی از جنگ قبلی آماده کردی که تو این جنگ تونستی استفاده کنی، همش قابل تقدیر و تبریک داره. آره دیگه، ما چون راهی که یعنی واقعیت اینه که اون شرکت معماریه که داره قطعا ضرر میده، اوضاعش خرابه، پروژه ها کمه، فقط مسئله تاباوری اون آدم های تصمیم گیره که تا چه حد تو اون شرایط سخت خودشون نگه دارن. یعنی منم تازه منی که یه پروژه تو این دوره لانچ کردم و پروژه نسبتا موفقی بوده، تقریبا 20 روز اصلا نتونستم تکون بخورم. خب برای بعضی آدما این 20 روزه 3 روزه، برای بعضی آدما ممکنه اصلا کلا رها کنه، طرف بگه آقا من اصلا این کسب و کارو میذارم کنار، مهاجرت میکنم، من که پولشو دارم میرم ترکیه زندگی میکنم، میرم اسپانیا زندگی میکنم. مسئله انتخابه، چون ما در بیگ پیکچر که آدم‌هایی مثل ما تأثیر خیلی ویژه‌ای نمیتونن بذارن، نه سیاستمداریم نه دیپلماتیم، در بیگ پیکچر کار عجیبی نمیتونیم بکنیم. ولی در این تاثیرگذاری روی زندگی شخص آدم‌ها، همون 70 نفری که تو میگی، چون این 70 نفری که شدن 20 نفر بشن 30 نفر، 10 تا خانواده بیشتر بشن 40 نفر باز 20 تا خانواده، یعنی همین تاثیر محدوده بالاخره به نظرم خیلی میتونه. حالا نمیگیم اونم بعد شاید احتمالاً اون مجموعه تصمیم گرفته به جای اینکه کاملا تعطیل کنه، تمام تلاششون کردن دیگه. ما هیچ چیز از دیتیل پشت ماجرا نمیدونیم، ولی دمت گرم، خیلی امیدوارم در روزهای خوبتری بتونیم با هم دیگه لطف داری بچینیم گپ بزنیم، روزهای بهتری و هی توسعه این کارا رو ببینیم و هم کیف بکنیم هم بتونیم همکاری بکنیم. خیلی لطف کردی مهداد، مرسی از شما. اگر چیزی که فکر کردی مثلا جا انداخته باشی یا دوست داری بگی، فکر کنم همه چی رو گفتم. مهمترینش هم به نظرم همون یادت نره زندگی. آره. یعنی زندگی رو اگه یادمون بره، فارغ از این که هر اتفاقی بیفته، به نظرم بازنده ای. آره، یکی چند وقت پیش داشتم یه توییتی میخوندم، نوشته بود که مثلا جنگ قبلی و روزای مثلا دی و اینا مثلا یه اتفاقی میافتاد، من عجیب بود برام که مامان بابام چقدر مثلا من اعصابم خورد بود، میگفتم بیا حالا شامو بخور مثلا چیز. این سری که اینطوری شده بود، من الان برام مثلا امروز خیلی مهمتره که صبحونه رو باشم برام بخورم واقعا با خانواده. فهمیدم که این برام چیز سر بود. حالا یه ذره طنز نوشته بود ولی مفهومش این بود که اون گفت الان منم میفهمم که چرا مامان بابام اون صبحونه یا ناهاره رو میگفتم مهمتره تا اینکه دنبال موشکه باشی کجا میخوام. داشتم به این مثالی همین 1-2 روز پیش فکر میکردم که شما فرض کنید توی آپارتمانی و زندگیتون خیلی خوبه، بچه دارین، چه میدونم اوضاع مالیتون خوبه، همه چی ردیف. بعد یه همسایه دارین که خیلی از شما بدش میاد و هر کاری میکنه که شما زندگیتون خراب شه و لذت نبرید از زندگی. حالا این همسایه ها رو هر کس میتونه از دید خودش به هر جا و هر چیزی تعبیر کنه. بعد شما طبیعتا مبارزه میکنید، یارو میاد چه میدونم مثلا
میدزده یه چیزتون و دیوارتون رو خراب میکنه، سر صدا میکنه. ولی من فکر نمیکنم، یعنی متصور نیستم که هیچ وقت شما بگید که آها خب من مثلا چه میدونم این زندگیمو مثلا بیخیالش میشم دیگه، تصمیم میگیرم لذت نبرم که اونم دیگه این کار نکنه. بابا اولیش اینه که من اون زندگی رو تا جایی که میشه حفظ کنم، خوشحال باشم، اتفاقا بیشتر حرص اون درده. حالا حرصش که در اومد اشکال نداره، یه جایی هم سعی میکنم بالاخره مبارزه کنم با اون کاری که اون داره میکنه. ولی اون زندگی خود ما مهمه که فراموش نشه و تا جایی که میشه این تاباوریه وجود داشته باشه و نگه داریم با تمام توان. خیلی ممنونم ازت، خیلی لطف کردی. امید روزای بهتر. ایشالله. فعلا.